سلام و درود خدمت دوستان عزیز و همراهان. خیلی خوش آمدید به اپیزود پنجم طراحی سایت لینکش داتایار با هوش مصنوعی که آره دیگه دایرکتوری هوش مصنوعی میخوایم با هوش مصنوعی بزنیم. اینجوریه داستان و بریم شروع کنیم دیگه. چیزو بریم طبق معمول دسکتاپ رو بیارم. این OBS رو ولش کن اینجا. ما چی میگن قسمت قبل این منوها رو کار کرده بودیم دیگه. حالا ما میخوایم این هدره تمومش که نه، فعلا خیلی ریزه کاری داره. الان مثلا سری پیش این لینک ها کار نمیکرد چون اصلا صفحه ای وجود نداره. این صفحه های قالبش رو نساختیم هنوز و فعلا یه دست رو سر و روشو بکشیم، بعد حالا یه دستی هم به سر روی هیرو سکشن قسمت قهرمان بکشیم. خب بریم دیگه، سریع بریم انجام بدیم، انقدر وقت نگیریم، وقت کشی نکنیم. آره. و خب ما اینجا اول از همه میریم قسمت هدر رو بیارم. بذار یه لحظه ببخشید، ضبط دیگه صفحه. آره ضبطه، مثل اون سری نباشه من همینجوری واسه شما فقط دسکتاپ نداشته باشین و ضبطه. خب حالا مهم نیست اینا. هدر رو میاریم و اینجا این لوگو که نیست، همینجا یه متن گذاشتیم، متن خشک و خالی. میخوایم یه لینک بدیم. برای لینک دادن یه تگ آ دادیم. ارزم به حضورتون یه علامت بزرگتر کوچیکتری میذاریم و این لینک هم مندازین تو. خب نه آقا این تو ننداز، خارج از تگ باشه. دل تگ این تو ادیتور وردپرس رو استفاده نکنید، خیلی مزخرفه. منو نگاه نکنید استفاده میکنم چون دم دستمه. خب این حالا برای لینک دادن این فارسیه، ببخشید انگلیسی کن. href رو میزنیم. href مساوی است با بعد لینک میدیم بهش. لینکش هم خب لینک دوباره لینک سایت رو میدیم لوکال پاس لینکش. همینه دیگه، ایشالله که درسته دیگه، من نمیدونم. ایشالله که همینه دیگه. خب نسیز کردیم. این چیه؟ برو اینجا رفرش کن ببینیم لینک رو میشناسه. خب میشناسه ولی استایلش رو خراب کردی که. URL هم که خسته نباشید، URL هم که کار نمیکنه. شاید ساب کنید ببینم. این لوکال هاست لینکش نمیدونم، شاید اصلا خودش تو CSS یه کارایی کرده یا تو اون PHP نمیدونم. ولش کن. هیرو سکشن میزنیم، ولش کن. لوکال هاست نخواست چیز هدر نخواستیم اینو بزنیم. خب اینو میریم توی آقا این PHP پیدا میکنیم. لیب بده نمیخوام سیف کنم. خب قالب اصلی ازم حضورتون هیرو اسلایدر دادیم یا هیرو سکشن دادیم، یعنی یه قسمت سکشن همین آیدی و فلان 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 فلان. و اینجا هم CSS ها خب چیه اسمش؟ هیرو سکشن اینه دیگه. این کد رو به یک خری میدیم، یه AI میدیم که آقا اینو اسلایدرش کن دیگه، مثل یک ثابت چرت و مسخره نباشه دیگه اینجوری. حالا اسلاید بشه. اسلاید یعنی پاورپوینت کار کردین اسلاید میخوره مثلا توی انیمیشن همینجوری. حالا باید نشونتون بدم، هر چقدر من توضیح بدم نه که نه یعنی من تئوری نه، تو عملیاتون میدم، مهم نیست. خب اینجا همون کیوبن سری پیش استفاده کردیم، بعدی نه بدک نبود، خوب بود. دوباره استفاده میکنیم. چت جدید بیارین چیه؟ turn this HTML code to a slider. و عکس هم باید with full
ویت فوتو حالا یه دقیقه من اینو درست کنم بیام. یه عکس شما گرفته شد، ببخشید. خب دوستان بهش گفتم اینم همچین کدی رو تحویل داد و من میخوام پرویوشو نگاه کنم دیگه. انقدر هم چیز نباشیم هرچی بهمون میگن بگیم حل قبولت داریم دیگه. اونجوری هم نباشه HTML ویور رو میزنیم یه پرویوری نشون بده. بیار html.onlineviewer.net اینو سریع بیار، ملت وقتشون تلف شد. خب چی شد؟ واه که این چرا نصفه است؟ کد نویسی هوشمند چرا نصفه است؟ خب این بذار بدن آقا اینو، این کیوبنه رو استفاده نکنید، اینو میدم یکی دیگه. با فعلا با دوستان الان بعد کلی کشی گرفتم با چیز ایلان ماسک و گراک و اینا، اینم چین چیزی کلی تومارک نوشت برام، نتیجه شد این. و اینم خب این انقدر ساده نیست. بک‌گراندش یه عکس یه سایتی برداشته که سایت نه فیلتر تحریمت نمیاد، یعنی اینجوریه دیگه، فول اسکرینه. ولی خب حقیقتش من نمیخوام اینجوری باشه دیگه. اینو برو اونور. من حقیقتش میخوام مثل این باشه و اسکی میخوام برم. نمیدونم حالا درست اینه قال دمو انا، این سایت واقعی نیست یا پس حلال ایشالله. و اینا پرینت اسکرین میزنی و قشنگ همینجوری زارت میگیم این این باشه دیگه. یعنی با ای بیادر یعنی اینجوری بهش میگیم مثل این باشه. همینقدر مسخره که همینقدر ساده، یعنی مسخره که نه آقا، مسخره چیه؟ کار ما خیلی فنی و دقیقه. خب مکسیموم سایز این فقط مکسیموم ویدت این چقدر میشه؟ ببخشید سرچ کن که خب آقا جستجوگر باشید. مکسیموم ماریجین مکس ویدت دیگه. مکس حالا این نه کلی مکس ویت سرچ کن دیگه تو. بابا همه از بین همش یه نو ریپیت یو آر. خب این که یو آر ال مکس وید این چنده؟ صاف بشینم ما 1180 استانداردشه، ایشالله که 1180 دیگه. من نمیدونم. I want my اینو می نویسم میام براتون، خیلی داره وقت تلف میشه. خب دوستان این گراکه رو توجیه کردم که این در واقع به این مثل این عکسی که اسکی که رفتیم باشه. این سایت دمو سایت حالا مهم نیست. الان میگن تبلیغ چی میکنی نمیدونم تو چی میگن، پکیج خوری همچین چیزی. نه آقا من ته کارم اینه که یه دانشجوی سادم، من این حرفا با ما نیومده. حالا ولش کن اینا رو. برو اینجا کنترل ای و کنترل آد وی و سیو کن ببینیم چه آشی برای ما پخته این گراک. و جان با هرچی هست عکساش درست مرست لود نمیشه دیگه. ولی خب همچین چیزی من میخوام، اینو کپی کن بره. و فعلا فاندامنتال یعنی اسکله سایتمون درست کنی. اصلا اشتباه کردم رفتم سمت اسلایدر خوشگل مشکلی و اینا. فعلا نه، باید پی ساختمون و سایتمون رو بریزیم. همون باید حالا کردیم دیگه، فدا سرمون. و استایلاش رو کپی کن بیاد اول. ولی البته هیرو اسلایدر هیروهاشو چیز کنیم. بعد جاوا اسکریپت هم داده دیگه، یه فایل هم برای جاوا اسکریپت بسازیم. هیرو اسلایدر آن کپی کردیم.
و اینجا بیا پیش چیز بابا داداش وی، اینو بروز رسانی کن و حالا برو اسلایداش که نه سی اس اسای داداش رو چیز کن. بیا اینا هم، اینا چی؟ نه دیگه این چیزای کلی بخوره تو سرت دیگه. چیزای کلی و فعلا بعدا اصلا لندینگ پیج فعلا آقا داداش خب مثل این میمونه. آقا بذارید خیلی مثال ملموس بزن. مثل این میمونه میخوای تو یه ساختمون بیاری بالا بسازی بفروشی، بعد مثلا ساختمون رو پیشو نریختی، نمیدونم اون چی میگن، اون چیزشون اسکلت کلی رو نساختی، بیای تو رو دیزاین کار کنی. مسخره است بیای کابینت بزنی. خب کار منم الان مسخره بود ولی خب زدیم دیگه. حالا ما اومدیم تجربه کنیم لم کار دستمون بیاد دیگه و الان دستمون این داره دستمون میاد، میگم داریم یاد میگیریم فلان میکنیم. و شیوه نامه این به روز رسانی شد دیگه. حول قوه الهی شیوه نامه رو بیار. شیوه نامه اینا برای چیز این یارو اگه چیز پیشو دیده باشید برای منوه اینا. و BTN چیه؟ اینا هم برای دکمه های لاگینه. هیرو اسلایدر. از هیرو اسلایدر رو ما خرابکاری میکنیم روش دیگه، یعنی دخل و تصرف میکنیم تا اینجا پیس کن بره و به روز رسانی کن. و فقط دلم میخواد که به من شروور نشون بدی. من الان اینو رفرش میکنم، دلم میخواد که به به دوستان درسته همون چیزی که میخوایم. فقط این چیز جاوا اسکریپت. دوستان جاوا اسکریپتش هم باید چیز کنیم. این الان برای اینکه لایو تغییر داده بشه سایتمون قشنگ پویا باشه، یعنی هی نخواد رفرش شه، یعنی اینجا ما هم بزنیم یه تغییری انجام بشه بره اسلاید بعد جاوا اسکریپت میخوایم. جاوا اسکریپت هم من چجوری باید اپلای یعنی عمل کنم نمیدونم. میریم اینجا میزنیم how to چیز how I have created a customized WordPress theme where بذارم how to چطور میتونم how to add JS code on WordPress theme. میگیم به طرف و تو هم سریع حرفتو بزن. میگه که تو فانکشنز باید یه چیز بزنی تحت عنوان این. بعد اینجا جاوا اسکریپت یه جی اس اسلایدر جی اس بسازیم مثلا. you want to do not این راه حل مزخرف و کویک و کثیف و در واقع شروورشه. اینو میگه اصلا برای تولید. خب ما میخوایم تولید کنیم همین روش اصولی. ما هم الان یاد میگیریم که جی اس رو چجوری چیز کنیم. آره میریم اینجا. البته اینجا که فایل که نمیشه من داغون این ویرایشگر این. میریم اینجا، میریم تو همین لینکش اینجا یه فولدر میسازیم. ارزم به حضورتون فولدر جی اس. بعد تو این جی اس ما یه فایل میسازیم تحت عنوان حالا اسلاید. حالا فعلا مین بسازیم. همه چی جاوا اسکریپت ها رو بریزیم تو این دیگه. برای هر چی یه فایل دیگه لوسه دیگه میدونید. و کد جی اس رو رد کن بیاد. کد جی اس من کجای؟ کپی کن بیاد. و اینجا که فقط چیز دادی کدای جاوا اسکریپت. اینجا حرفی از لوکیشن نزده. خب اینا سیو کن بره. و میریم تو فانکشنز فقط همینجوری نباید کپی کنیم دیگه. این مکانش رو باید عوض کنیم. مکانش هم js main.js. بله خب بیا داداش فانکشن های من توابع دوست داشتنی. و
اینجا functions کجایی داداش؟ میزنیم main.js. بله بس دیگه، ایشال کار کن دیگه، این همه زحمت کشیدی حیف کار نکنی، میدونی؟ بله. خب اینا درست شد. یعنی حالا جاوا اسکریپت هم بخوام بگم میشه منطق فرانت اندم. یعنی این چیزی که من میبینم، یعنی من و شما همه مشتری نمیدونم مصرف کننده میبینه، به این میگن فرانت اند. این فانکشن ها، این دریوری ها و پی اچ پی و اینا بک اند دیگه. پی اچ پی اون فیل بک انده، این جاوا اسکریپت و اینا فرانت همینقدر دم دستی. و این یعنی عملکردش، فانکشنالیتیش کار میکنه. و حالا بذار ببینم یه دقیقه چقدر ضبطیم، ببینیم باز وقت میشه. 16 دقیقه. خب بس دیگه دوستان، خسته نباشید. البته بذارید ببینم این عکساش هم، آره دیگه یه جلوه. یه دقیقه من کداشو یه چک بکنم الان میام. خب دوستان، مثل اینکه این عکس لوکال در حال حاضر فعلا کنسله، چون که خب ما میخوایم سایتمون درست حسابی و داینامیک و در واقع عملکرد بالا داشته باشه و نمیخوایم همینجوری زرچیت عکسی تو این فایل آپلود کنیم. میخوایم تو وردپرس بذارید نشونتون بدم، قشنگ شما هم در جریان باشید. اینجا یه بخشی داریم تحت عنوان رسانه، ما اینجا میتونیم عکس و مکس و هر چی داریم رو اضافه کنیم به اینا فایل‌های ضبطی قدیمه. اینا رو حالا میبینید ایشالا که دیدید دیگه، اومدید اینجا دیگه، بهتون این تذکر ندم، ببینید حتما چیزای باحالیه. آموزش آقا، شادی خنده است، شادی خنده در کنار آموزش. و آره دیگه، یعنی اینجا حالا بذارید این گراکو بیار. گراک این روش شروور گفته اول، یعنی روش همینجوری سنبل کاری، رو میخوای کارفرما رو بپیچونی همینجوری میخوای ردش کنی بره پیکارش، اینا روش استفاده میکنی. ولی روش درست و اصولیش اینه، یعنی با پی اچ پی باید بازی کنی. اینجا کجا یه پی اچ پی باید بزنی و این یه آرایه باید تعریف کنی و نمیدونم کلی داستان و اینجور داستانا و دشواری داریم دیگه. حالا تا اینجا ما رفتیم، حالا فعلا اسلاید نیاز نبود. حالا اپیزودهای آینده باید این برگه ها رو درست کنیم، اون در واقع صفحه های پی اچ پی رو درست کنیم، بعد اون پیج رو بریزیم. این کار چی بود؟ کابینت وسط یه ساختمون نیمه کاره بزنی، خب مسخره است دیگه. آره و مرسی که ویدیو دیدی تا اینجا. لایک و سابسکرایب یادتون نره. دوستتون دارم شدید به مدت مدید. آره اصلا اسکی همون مجریه نبود. بهمن هاشمی، بدرود.